یکم سپتامبر اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان با رئیس مجلس ملی مجلس عالی جمهوری تاجیکستان رئیس شهر دوشنبه محترم رستم امامعلی در ناحیه سینای پایتخت مؤسسه تعلیمی خصوصی مکتب معاصر بین المللی را به استفاده دادند. مؤسسه معاصر تعلیمی در دایره دستور و هدایت‌های پرزیدنت مملکت محترم امامعلی رحمان با اقدام شخص سخاوت‌پیشه وطنی با طرح معاصر و جوابگو به معیارهای بین المللی برای 640 نفر خواننده در یک بست بنیاد یافته است. کارهای ساختمانی در انشاءات سال 2021 در اساس قرار رئیس شهر دوشنبه آغاز گردیده با جلب متخصصان و مهندسان داخلی با سطح و صفت بلند به انجام رسانده شده است. در رفت کارهای ساختمانی 250 نفر با جای کار و معاش خواب تأمین شدند. مساحت عمومی زمین مکتب معاصر بین المللی 1.4 گکتار را در بر گرفته میدان زیر ساختمان 3462 متر مربع را تشکیل می‌دهد. تعلیمگاه از 4 بینای 4 آشیانه با تخانه عبارت بوده دارای 52 صنفخانه برهوا از جمله کابینت‌های فنی شیمیا، فیزیکا، متماتیکا، استرونومیا، طبیعت شناسی، بیولوژی، گئوگرافیا، صنفخانه‌های لنگفانی، نقشه‌کشی، تعلیم مهنت پسرانه و دخترانه، صنفخانه‌های کامپیوتری، تالار موسیقی و خورئوگرافی، آزمایشگاه‌ها، کتابخانه با تالار برهوای خوانش، کتابخانه الکترونی، حجره‌های کاری برای آموزگاران و کارمندان و دیگر انشاءات یاری‌رسان میباشد. آموزگاران و خوانندگان برای کار و تحصیل در مکتب معاصر بین المللی در اساس آزمون قبول می‌گردند و فعالیت مؤسسه در اساس برنامه تعلیمی کمبریج بریتن کبیر عملی کرده می شود. در مکتب برای تعلیم و تربیت نورسان شرایط ضروری و مطابق با معیارهای سطح بین المللی فراهم آورده شده آموزش در آن با زبانهای انگلیسی و روسی صورت می گیرد. نام من بنجامین است و از ایالات متحده امریکا هستم. از روی اختصاصم معلم زبان انگلیسی هستم و سالهای دراز در تاجیکستان درس دادم و خیلی شادم میبینم که در تاجیکستان چنین مکتب‌ها گشوده میشوند و دولت تاجیکستان را برای ابتکار در دستگیری این گونه پیشرفت‌ها در ساحه معارف تحسین میکنم. تاجیکستان همچون کشوری صاحب استقلال به تربیت جوانان و نورسان توجه خاصه دارد. برای کسانی که در تاجیکستان در ساحه معارف کار کرده ایم این روز بزرگ است برای دیدن افتتاح مکتب نو. چنین مکتب معاصر با برنامه نوی تعلیمی دارای شرایط معاصر و همه چیز از جمله زبان انگلیسی. پس من فکر میکنم که این عالی است. من تاجیکستان را دوست می‌دارم. واقعا من نمیتوانم مدت زیاد از تاجیکستان دور باشم. من چندین سال در اینجا زندگی کردم و قبلا هم از اینجا رفته بودم. وقتی که از تاجیکستان بیرون شدم همه وقت تنها فکر میکردم که چقدر تاجیکستان را پزمان شدم و میخواهم به تاجیکستان برگردم. زیرا واقعا هم طوری که در تاجیکستان میگویند اینجا دلنشین است، در دل انسان میشیند. آزمایشگاه‌های فنی مکتب با اسباب و عیونیت‌های درسی تامین می‌باشند و خوانندگان برای در عمل گذراندن تجربه‌های گوناگون از آنها با ثمر استفاده می‌برند. تمام صنفخانه‌های درگاه نو معرفت دارای تخته‌های الکترونی می‌باشند. با افتتاح مکتب نو در شهر دوشنبه 100 نفر از جمله 50 کس به حیث آموزگار با جای کار و معاش بلند تامین گردیدند. 20% خوانندگان و آموزگاران آن را شهروندان خارجی تشکیل می‌دهد. در مؤسسه برای جاری نمودن اصول نوی تعلیم شرایط سطح جهانی فراهم آورده شده تشکل دانش و جهانبینی سطح بین المللی خوانندگان تامین می‌گردد. سرور دولت محترم امامعلی رحمان اثنای شناسایی به صفت کارهای انجام یافته بهای بلند دادن و از آموزگاران دیگر مسئولان بهتر نمودن صفت تعلیم و تربیت خوانندگان را تقاضا کردند. در صنفخانه برهوای کامپیوتری تعلیمگاه 50 کامپیوتر پیوست با شبکه اینترنت موجود میباشد و خوانندگان امکان دارند نازکی‌های کار با تکنولوژی اطلاعاتی را همه‌جانبه آموزند. در تعلیمگاه همچنین با استفاده از شرایط مهیا کرده شده برای تعلیم و آموزش روزگارداری رشد استعدادها، انکشاف همه‌طرفه خوانندگان، محفل‌های پخت و پز برای دختران، رسامی و موسیقی و تکنولوژی اینفورماسیونی به راه مانده می شود. آشخانه مکتب با 300 جای نشست در آشیانه یکم بینای تعلیمی قرار داشته خوانندگان 2 وقت با خوراک گرم تامین می‌گردند. تمام بیناهای مؤسسه معاصر تعلیمی با سیستم گرمایدهی و آگاه کننده از سوختار
پیوست می باشند. در مکتب با مقصدی در سطح بلند برگزار نمودن جمع آمد و چاره‌بینی‌های گوناگون فرهنگی و عاموی، مجلسگاه با 320 جای نشست تشکیل کرده شده است. همچنین بهر ترغیب طرز حیات سالم و جلب نورسان و جوانان به ورزش، تالار بر هوای معاصر ورزشی بنیاد یافته است. در حدود مؤسسه همزمان 2 میدانچه برای فوتبال خرد، والیبال و بسکتبال تشکیل گردیده امکان تشکیل و برگزار نمودن مسابقه های گوناگون ورزشی در آنها موجود می باشد. سرور دولت محترم امام علی رحمان با ساکن سخاوتپیشه کشور برای دستگیری از سیاست سازنده اجتماعی حکومت جمهوری تاجیکستان اظهار سپاس و منتداری نموده به آموزگاران و دیگر مسئولان جهت تربیت درست خوانندگان در روحیه وطندوستی و خویشتن‌شناسی با استفاده از شرایط و امکانات مهیا گردیده در مکتب معاصر خصوصی بین المللی دستور و سپارش‌های مشخص دادند. باعث خرسندی است که همساله در تمام سراسر کشور ده‌ها مؤسسه‌های تعلیمی با اصول زمانوی ساخته تجهیزانیده شده مورد استفاده قرار می‌گیرند. همزمان با دستگیری رهبریت دولت و حکومت برای بلند برداشتن سطح اجتماعی آموزگاران و کارمندان ساحه معارف توجه خاصه ظاهر می‌گردد. در مؤسسه تعلیمی خصوصی مکتب معاصر بین المللی تمام شرط و شرایط‌ها و امکانات‌ها برای تعلیم و تربیت خوانندگان فراهم آورده شده است. در چنین شرایطی که امروز مؤسسه برای ما آموزگاران مهیا نموده است، دانش و ملکه خود را دریغ نداشته بهر شکوفان گشتن کشور عزیزمان دوچند مهنت و فعالیت نموده در تعلیم و تربیت نسل نورس سهمی باسازای خود را گذاشته باشیم. در اساس لایحه اطراف انشاءات خوشطرح تعلیمی در مساحت بیش از 2300 متر مربع کبودیزار کرده شده در صحن آن برای سیر و گشت و استراحت و فراغت تعلیم گیرندگان شرایط ضروری فراهم آورده شده است. Хотела бы сказать, что благодаря усилиям нашего президента, лидера нации, уважаемого Эмомали Рахмона, в нашей стране строятся и открываются современные школы. Мы, молодежь Таджикистана, гордимся тем, что живем в годы независимости, и для нас созданы все возможности. Мы рады этому подарку новой школе от нашего президента и хотели бы благодарить его за это. В будущем мы постараемся поступить в лучшие учебные заведения мира для того, чтобы, вернувшись обратно, служить во благо нашей Родины. ما نسل نورس خوشبخت و خرسند از آنیم که در زمان صاحب استقلالی کشور تحصیل و عمر به سر میبریم. اساسگزار صلح و وحدت ملی، پیشوای ملت، پرزیدنت مملکت امام علی رحمان تمام شرایط را برای ما مهیا کرده ایستاده اند تا اینکه ما نسل جوان از این ثمرناک استفاده بریم. ما از این تحفه سرور کشور خیلی شدیم و منتداری خویش و استادان را به جناب عالی از صمیم قلب ابراز می‌نماییم. همچنین ابراز می‌نماییم که بعد سربلندانه ختم نمودن مؤسسه تعلیمی به دانشگاه‌های عالی داخل شده برای آبادی و پیشرفت مملکت عزیزمان تاجیکستان خدمت می‌نماییم. در زمان جهانی شوی روی آوردن به مکتب و معارف یکی از عامل‌های اساسی ترین رشد دولت تاجیکان به حساب می رود. امروز با اشتراک اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای معظم ملت محترم امام علی رحمان در دوشنبه عزیزمان باز یک مکتب معاصر بین المللی با تمام شرایط‌های فراهم برای تعلیم و تربیت خوانندگان به استفاده قرار داده شد. در این مکتب خوانندگان می توانند معاصرترین علمها را از خود کنند و در برابر این از کتاب‌های بدیعی که در کتابخانه ما هستند دانش‌های امروز را فرا بگیرند. من همچون غالب آزمون جمهوریوی فروغ صبح دانایی کتاب است به خوانندگان، به آنهایی که روی به علم آوردند و می‌خواهند آینده خود را درخشان سازند توصیه می‌دهم که در جستن علم، در خواندن علم، در دریافت نمودن دانش تنبلی نکنند و روی به کتاب آرند. هر چقدر بیشتر کتاب خوانند می توانند آینده خود را درخشانتر و زیباتر بسازند، زیرا دانش و خرد و جهانبینی وسیع می تواند ما را به قله‌های بلند مقصود برساند. پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امام علی رحمان پس از شناسایی با امکانات و شرایط تعلیم و تربیت خوانندگان در تعلیمگاه نو با کارهای ساختمانی خوابگاه مؤسسه تعلیمی خصوصی مکتب معاصر بین المللی آغاز بخشیدند. خوابگاه برای بیش از 270 نفر خوانندگان و آموزگاران مؤسسه نوی تعلیمی در شهر دوشنبه پیش بینی گردیده آن با طرح معاصر و جوابگو به معیارهای زمان معاصر بنیاد خواهد شد. در اساس لایحه انشاءات از 6 آشیانه عبارت بوده
بوده مساحت آن 0.128 گکتار را تشکیل می‌دهد. ضمن معرفی لایحه انشاءات اطلاع داده شد که بینای خوابگاه دوام یک سال آینده ساخته می شود و خوانندگان و آموزگاران این درگاه نوی معرفت با جای خواب و استراحت و فراغت تامین می گردند. سرور دولت محترم امام علی رحمان ضمن شناسایی با لایحه انشاءات و صحبت با بیناکاران و مسئولان برای انجام با صفت کارهای ساختمانی و استفاده مصالح اعلی صفت وطنی در جریان بنیاد انشاءات به آنها دستور و سپارش‌های مشخص دادند. باید تاکید داشت که در سال نوی تحصیل 2022-2023 در شهر دوشنبه 6 مکتب حاضر زمان و معاصر مورد استفاده قرار گرفت و تا آخر سال روان باز 7 مؤسسه تعلیمی با تمام تجهیزات مورد بهره برداری قرار داده می شود. در مجموع در مملکت در آغاز سال نوی تحصیل از حساب همه سرچشمه های مبلغ گذاری 123 بینای مؤسسه تعلیمی و بینای علاوگی در نزد مؤسسه های تعلیمی برای 33423 جای نشست ساخته مورد استفاده قرار داده شد. همچنین در اساس سیاست موفق معارف پرورانه پیشوای معظم ملت محترم امام علی رحمان تا آخر سال روان باز زیاده از 200 بینای مؤسسه تعلیمی و بینای علاوگی در نزد مؤسسه های تعلیمی برای 40000 جای نشست به استفاده داده می شود.